بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعین و من تبعهم بإحسان إلى يوم الدین. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان قرار داریم در برنامه شگفتی های آفرینش. دوستا، ما در برنامه گذشته موضوع را آغاز کرده بودیم که خالق قوانین زمانی و مکانی خداوند متعال هست. خداوند متعال است که این قوانین در این جهان برای مخلوقاتش آفریده است و ما انسان ها در روشنی قوانین خداوند چی میکنیم؟ زندگی میکنیم، حرکت میکنیم. هیچ کس نمیتواند که قوانین خداوند چی بکند؟ لغو بکند جز خداوند. پس خداوند هست که این قوانین وضع کرده است، خداوند هست که این قوانین لغو میکند. ما یک بحث داریم به نام بحث معجزه‌های پیغمبران. این معجزه به این معنی است که خداوند متعال برای بعضی بنده هایش توان میدهد که کارهای را انجام بدهند که اون کارها را انسانهای عادی انجام داده نمیتوانند. انسانهای عادی رو چی میکنه؟ انجام داده نمیتوانند. پس خداوند است که قوانین وضع کرده است، خداوند است که قوانین لغو میکند. مثلا شما ببینید دوستا، در رابطه به معجزه اسراء و معراجی که خداوند متعال برای پیغمبرش داده بود، این دو بعد داشت، یکی بعد مکانی و بعد زمانی. وقتی که ما انسان ها از یک سرزمین به سرزمین دیگر سفر میکنیم، این بسیار مدت زمان طولانی را در بر میگیرد، روزها، ماهها. و سفر دیگری که معجزه بزرگی پیامبر صلی الله علیه وسلم بود که از زمین به آسمان ها رفت، این خو میلیون ها کیلومتر هست که سالها را در بر میگیرد که انسان ها از زمین به آسمان برسند. ولی خداوند متعال به اساس معجزه پیامبر علیه السلام این قوانین لغو کرد که ای پیامبر، برای تو این قوانین نیست. تو میتونی که این دو سفر زمینی و سفر آسمانی را در مدت کوتاه انجام بدی. پس خداوند این قوانین برای پیغمبرش چی کرد؟ برای پیغمبرش لغو نمود. وقتی که رسول صلی الله علیه و سلم این سفر را انجام داد، از مکه به بیت المقدس رفت و از اونجا به آسمان ها رفت و از آسمان ها باز دوباره برگشت. در کتاب های تاریخ ذکر شده است که قریش به خاطر اثبات ادعای رسول صلی الله علیه و سلم دلیل عقلی خواستند. یعنی ما وقتی که با کفار روبرو میشیم و اونها رو میخوایم که قناعت بدیم، نمیشه که برای اونها قرآن و حدیث بگوییم، چرا که اونها ایمان ندارن. میگویم نه حدیث قبول داریم نه قرآن. با اونها باید از دید عقلی و منطقی به پیش برویم. وقتی که پیامبر صلی الله علیه و سلم قریش آگاه ساخت که این سفر برای ما رخ داده است، اونها گفت تو برای ما دلیل بیار. قریش وی را تکذیب کردن و برای صحت ادعایش دلیل خواستن. گفتن که اگر بیت المقدس را دیدید برای ما وصف کن. در اینجا یک معجزه دیگری رخ داد دوستا. یعنی پیامبر صلی الله علیه و سلم که شب گذشته به طور واقعی آن را دیده بود، برایشان توصیف کرد. یعنی وصف بیت المقدس معجزه دیگری بود. آنان از دقت توصیفات او شک کرده و پنداشتند کسی دیگری آن را برایش وصف نموده است. معجزه دیگری که در اینجا آل موضوع تقابل شد، در یک طرف پیامبر صلی الله علیه و سلم هست، در طرف دیگری مشرکین هستند. رسول صلی الله علیه و سلم اونها را آگاه ساخت که ما در همین شب گذشته از مکه به بیت المقدس رفتم و از اونجا به آسمان ها رفتم و برگشتم. آل مشرکین یا صنادید قریش همیشه تکذیب میکرد پیامبر علیه السلام که تو دروغ میگی، تو دروغگو هستی، تو شاعر هستی، تو کاهن هستی، تو ساحر هستی. آل از اون دلیل میخوان که ای محمد، تو اگر راستی بیت المقدس دی برای ما توصیف کن. در اینجا کتاب های سیرت چی میگوید؟ میگوید که رسول صلی الله علیه وسلم شب به بیت المقدس رسید. در اونجا نه چراغ بود، نه برق بود، نه روشنی بود که پیامبر علیه السلام ببینه بیت المقدس چگونه هست. کمی شد، در یک تردید واقع شد که حالا چی کار کنم. میگه اون بود که خداوند متعال در کتابا ذکر شده است که
بیت المقدس در پیشوری پیامبر صلی الله علیه و سلم همون تصویرش آورد و پیامبر علیه السلام او را میدید و برای مشرکین را توصیف نبود که کاملا اونها متیقن شدن که واقعا همین وصف بیت المقدس هستند. چیز دیگری بود که خواستن که آن چیزی که در راه دیده است وصف کنن. یعنی ای محمد تو وقتی که به بیت المقدس رفتید، در راهی که بین مکه و بیت المقدس است چی را دیدی؟ در این راه، در این شب چی چیزهای را دیدی؟ ایشان با وصف قافله که در راه بود و ذکر نام اونها را پرداختن. با بازگشت قافله به مکه، قریش به نزد اونها رفته تا صحت اخبارش را بسنجند. افراد قافله نیز همان گونه که محمد صلی الله علیه و سلم گفته بود شرح حال خویش را بیان کردند. با این حال بود که قضیه اسراء مبتنی بر دلایل محکم قرآن و حدیث بود و پذیرش آن جز و ضروریات دین هست. پس حادثه اسراء و معراج هرچند از لحاظ عرفی و نگرش مردم عادی ناممکن هست، اما از لحاظ عقلی کاملا ممکن هست. یعنی پیامبر علیه السلام زمانی که این سفر را برشان شرح نمود، حتی جریانی که در رابطه به قافله اهل مکه برشان بیان نمود، اونها متأکد شدند که واقعا رسول صلی الله علیه وسلم چی میگوید؟ راست میگوید. پس تفاوت بین عرف و عقل، یعنی گاه مردم میان عرف و عقل هیچ تفاوت قائل نمیشون. اونها از خداوند متعال قدرت و شناخت درستی ندارند، کسی که این چیزا به او معتقد نیستند. اما حقیقت است که نظام خداوند در این جهان چی است؟ تطبیق است. نظام خداوند در این جهان عملی می شود. هیچ کس توان زیر ندارد که خلاف نظام الهی حرکت بکنند. در قرآن کریم آیه است که خداوند متعال می فرماید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بدیع السماوات والارض و اذا قضى امرا فانما یقول له کن فیکون. امی واژه کن فیکون یکی از بزرگترین واژه های است در قوانین این جهان. یعنی کن این امر است، شو. وقتی خداوند برش میگه این کار باید شود و می شود. فیکون می شود. کن یعنی این کار باید انجام شود. فیکون ایفا چی است؟ میگه ترتیب مع الوصل چی است؟ ترتیب مع الوصل است. فیکون یعنی عاجل و صورت میگیرد. مثلا ما در زبان عربی میگیم که سیکون، سوف یکون. وقتی که فا آمد فیکون به این معنی است که عاجل. سیکون یعنی کمی وقت در بر بگیرد. سوف یکون یعنی بعد از چند مدت این کار انجام میتون. این چیز سه واژه هست. وقتی که فاست لتعقیب مع الوصل، فیکون یعنی عاجل، کن فیکون. خدا متعال نگفت که کن یکون، فیکون الفاء للتعقیب مع الوصل. به خاطر چیز یعنی عاجل و کار صورت میگیرد. و سیکون کمی فاصله هست. سوف یکون فاصله کمی زیاد است به خاطر انجام این کار. پس نظام خداوند چی است؟ به کن فیکون هست. به کن فیکون یعنی معنای کن فیکون را درک نکرده و نمیدانه که زمان و مکان نیز در جمله مخلوقات و آفریده های خداوند هست و قوانین حاکم بر اونها صورت لزوم، تعطیل و ناکارا می شود. این دسته از مردم ممکن است به وقوع اسراء و معراج نیز ایمان نداشته باشند یا اسراء را بپذیرند اما معراج را انکار کنند. یعنی مشرکین شاید وقتی که پیامبر علیه السلام دلایل را برشان پیش کرد در رابطه به حادثه اسراء، اونها قناعت کردند. مثلا جریان را که پیامبر علیه السلام در رابطه به قافله ازمی اهل مکه بیان کرد، او قافله آمد برشان گفت که بله در فلانی شب در فلانی جا بودیم و چنین کارها را انجام دادیم. پیامبر علیه السلام عینی جریان برشان گفت، اونها تصدیق نمودند و یا توصیف بیت المقدس. این کارشان برشان آسانتر بود. اما حادثه معراج کمی برشان مشکل تر شد که اونها را چی کنن؟ اونها را بپذیرند، در حالی که هر دو قضیه ثابت شده است و واقعیت دارد. زیرا تمام هستی، کهکشانها و فضای لایتناهی، زمین و آسمان از عدم و نیستی ایجاد شده است.
یعنی وقتی که خداوند متعال این مخلوقات بزرگ آفریده است، از هیچ آفریده است که قبلا وجود نداشت ولی موجود شد. قبلا وجود نداشت ولی موجود شد. پس خداوند هست که می تواند همین موجودات موجود دوباره هم چی کند؟ بعد از فنا به وجود بیاورد. یعنی خداوند می تواند که تصرف کند در چی؟ در مخلوقاتش، در مخلوقاتش قسمی که خواسته باشد. پس آیا ایجاد هستی از عدم قابل باورتر هست یا انتقال پیغمبر علیه السلام از جای به جای دیگری؟ فعلی که در آیه سوره اسراء به کار رفته است. یعنی وقتی که خداوند یک چیز از عدم به وجود به میان می آورد، پس حادثه اسراء و معراج یک حادثه بسیار کوچکی هست که در تاریخ بشریت رخ داده است و معجزه از معجزات پیامبر علیه السلام بود. پس کار به خدا نسبت داده می شود. آیا معقول است کودک خردسال بتواند به تنهایی به کوه مثلا همالیا صعود بکند؟ قطعا جواب منفی است. اما اگر توسط دیگران حمل شود، بالای کوه برده شود، قابل باور و امر عادی هست. یعنی یک دلیل منطقی هست. یک طفل میتونه که در کوه بسیار بلند شود و در اونجا برد؟ ناممکن هست. یعنی چرا که وجود این طفل او را چی میکند؟ تحمل کرده نمیتواند. اما اگر یک شخص بیاید این طفل حمل بکند، میشه که این طفل به قله کوههای بلند چک بکند برسد. یعنی تقریبا یک نوع تشبیه هست که پیامبر علیه السلام نمیتواند که خود این کار از خود انجام بدهد، ولی وقتی که خداوند متعال خواسته باشد، این قوانین برش چی میکند؟ لغو میکند و وسایل اسباب را فراهم میکند که پیغمبرش چی بکند؟ یعنی این حادثه به وقوع بپیوستد، یعنی این حادثه واقع شود. پس ما اعتقاد داریم که نبی مکرم اسلام صلی الله علیه وسلم با قدرت خداوند بود که در یک شب از مکه به بیت المقدس و از آنجا به آسمان ها حرکت نبود و هیچ چیز نمیتواند مانع قدرت خداوند شود، بلکه قدرت او بر هر مخلوق مسلط و چیره هست. پس پذیرش این پدیده از نگاه عقل ممکن هست، هرچند که دلیل ناشنا بودن مردم آن زمان با چنین واقعات مورد انکار عرف واقعی اونها شده است. اما برای بشر امروزی که می توانند با وسیله هایی که سرعت آن 40,000 کیلومتر در ساعت است ظرف 3 روز به ماه سفر کنند، درک و پذیرش محالات زمان پیامبر صلی الله علیه و سلم بسیار آسان گشته است، مگر برای آنانی که میان محال عقلی و عرفی تفاوت قائل می شوند. پس دوستان عزیز، این چی بود؟ یعنی بحثی که در رابطه به موضوع اسراء و معراج از دیدگاه عقل و منطق ممکن هست، ولو که از دیدگاه عرف و عادت یک کار ناممکن باشد. این نوع حوادث ما او را معجزات پیغمبران میگوییم و معجزات پیغمبران واقعا چی هست؟ معجزات پیغمبران یک واقعاتی است که در طول تاریخ بشر رخ داده هست با قدرت خداوند. این قدرت توانایی را برای بعضی مخلوقش میدهد که اونها پیغمبران هستند و از اونها چنین اعمال خارق العاده چی میکند؟ صورت میگیرد که او را معجزات پیغمبران میگویند. لذا این معجزات هدفش چی است؟ هدفش همیست که اقوام پیغمبران چی بکنن؟ وقتی که معارضه میکنن، پیغمبر مجبور میشود یک کار برشان عرض بکنه که خلاف عرف و عادت هست، ولی ممکن است از دیدگاه عقل و منطق. مثلا حادثه صالح علیه السلام که قوم ثمود از صالح علیه السلام خواستند که اگر تو پیغمبر هستی از این سنگ برای ما یک شتر بیرون کن. یعنی از دیدگاه عرف یک چیز ناممکن هست، از سنگ چطور شتر بیرون می شود؟ ولی چون که صالح علیه السلام پیغمبر هست، آل از خداوند می خواهد که ای خدایا تو برای ما از همین سنگ یک شتر را بیرون کن تا رسالت و نبوت ما برای اونها ثابت شود که تو پیغمبر هستی.
که اونها معتقد شون که تو پیغمبر هستی و تو را خداوند فرستاده هست و خداوند قادر است که از این سنگ یک شتر را بیرون بکند. همون بود که صالح علیه السلام دعا کرد و به اساس دعای صالح علیه السلام خداوند شتر را از سنگ بیرون کرد و بعد از او باز برشان گفت که این شتر خداوند است، لا تمسوها بسوء فیأخذکم عذاب علیم. این شتر آل چی است؟ یکی از معجزات صالح علیه السلام است و یکی از مخلوق خداوند است. برای این شتر چیز نگوین. اگر این شتر را برشان اذیت رساندین منتظر هلاکت خود باشین. همون بود که وقتی که یکی از شریرترین انسان ها آمد این شتر را به قتل رساند، همون بود که هلاکت قوم صالح علیه السلام که ثمودی ها بود آغاز شد. انا ارسلنا علیهم صیحة واحده فکانوا کهشیم المحتضر. خداوند یک صدا، یک چیغ بسیار سختی را بالایشون آورد که همگی از شنیدن آن شدن هلاک شدن. همه شنیدن آن هلاک شدن. این چی بود؟ یعنی معجزه بود. بیرون شدن شتر از سنگ یک چیز ناممکن است از دیدگاه عرف و عادت، اما ممکن هست از دیدگاه عقل و منطق. چون که صالح علیه السلام پیغمبر هست، خداوند او را فرستاده است و برای خداوند آسان هست که از سنگ، از چوب، از هر مخلوق دیگری مخلوق زنده را بیرون بکند. یک مخلوق دیگری را زنده بکند. مثل که در آیه متبرک است که خداوند از زنده مرده را بیرون میکند، از مرده زنده را بیرون میکند. یعنی مثلا زیاد از تخم مرغ و یک چیز مرده هست ولی از چیز مرده یک چیز زنده بیرون میشود. چوچه مرغ است. پرنده ها از تخم بیرون میشوند. در تخم خود چیز نیست ولی خداوند از این تخم یک مخلوق زنده را بیرون میسازد که او پرنده هست. پس قوانینی که در این جهان وجود دارد این همش مربوط خداوند میشوند. خداوند این قوانین وضع کرده است و این قوانین لغو میتواند. پس لغو قوانین هم خالقش خداوند است و آفریدگار این قوانین هم خداوند است. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه و سلم.